شهرستان ایوان میرسانم با توجه به شیوع بیماری ناشی از ویروس کرونا و به لحاظ جلوگیری از ابتلا به این ویروس و بنا به هشدار و توصیه مکرر کارشناسان بهداشت و ضمانت دارد حتی امکان جز در موارد ضروری از منازل خود خارج نشوید. به دلیل جلوگیری از گسترش افزایش بیماری از تعداد